سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. متاسفانه با خبر شدن داخل شهر سردش یه دریای محلی پیش اومده. سلام چاله یالا چاله خوبه آقا خوبی قربونت عزیزم خوبی راسیاتش یه هم وسیلیلیشه درختی چه دل سنج و شکافته برو آقای حمید خالدی درسته؟ سلام خدمت همه دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. چند تا سوال از من داشتن که باید به اونا پاسخ بدم. سوال اولی این بود که آیا فامیل همه اونایی که داخل بقیه کانال های اشاری هستن حسین پورن، آیا اونا با هم فامیلن؟ بله اونا با هم دیگه فامیل هستن، ولی فامیل های خیلی دور و از چند طایفه تشکیل شدن. دیگه یه نفر دیگه گفته بود چرا از لحاظ روحی داغونی. من به خاطر مشکلات خانوادگی دارم و اینکه الان تنها دارم زندگی میکنم، به خاطر همین فکر و استرس و غمگین بودم باعث میشه که از لحاظ روحی ضعیف باشم. و یه نفر دیگه پرسیده بود گفت زخم روی دست سفید به خاطر چیه؟ متاسفانه به خاطر اینکه داشتم کمک میکردم به یه نفر ورقای شیروانی رو داشتیم زابزاب میکردیم، حواسم نبود و گیر کرد و رگ دستمو برید و این ور دست راست من بازم زخم دارم که موقعی که 7 ساله یا 8 ساله بودم دقیق یادم نیست، شیشه خونمون افتاد روی دست و اونجا رو هم کلم برید و الان هم مجبور شدم چند تا اسمم در 12 تا هم بخیه خوردم. چند نفری هم گفتم اسم کانال های اشایری رو بگی، من یه راهنمایی بهتون میکنم. هر کانالی من به شخصه نمیتونم اسمی از اونا ببرم، ولی میتونم راهنماییتون کنم که کدوم کانالا زعلی هستن و فیک. کانالی که زنان رو داخلشون اذیت کنن، کانالی که از بساط رو استفاده کنن، کانالی که زن داخل کوه یا بیابون خودش تنها داره زندگی میکنه، اینا همشون زعلی هست. و فکر کنم به احتمال زیاد ماشین قبلی منو همون کانالا دستکاری کرده بودن و خراب کرده بودن، چون من خوب پارچینگی ندارم که ماشین رو بذارم داخلش و لب جاده پارچش میکنم و میرم داخل خونه. فکر کنم به احتمال زیاد در موقع که من خواب بودم اومدن ماشین رو دستکاری کردن و خراب کردن. چون الان هم بهم زنگ زد همون کسی که ماشین رو بهش گفتم، گفت این خیلی خرابه، یعنی اصلا تعادل نداره و مجبور شد دوباره خودش ببرش داخل تعمیرگاه که درستش. الان اومدیم داخل کارواش تا ماشینش تازه خریدیم و کارواش کنیم، چون از این
دستکار باشه خیلی خوشتون اومده بود دفعه قبلی. خواستم بگم هزینه کارواش حدود $3، یعنی $3 هم نمیشه، $2.70-80 میشه. خودتونم ببینید. J'ai pisé l'amont qu'on saute sur un numéro. Je suis un bolé de lumière. Ouais, je peux. Ça va me prendre les cartes. به احتمال زیاد امروز هم بریم جایی که قراره اونجا تدریس کنیم. اگر واقعا جادهش خوب باشه، راهش خوب باشه و امکانات داشته باشه قبول میکنم، چون خودتون چه بهتر میدونین من هم از لحاظ روحی و هم از لحاظ جسمی ضعیفم و به خاطر بیماریش که دارم باید هفته‌ای 2-3 بار برم بیمارستان. مثل دیشب که رفتم بیمارستان و تا ساعت 3-4 صبح داخل بیمارستان بستری بودم. به خاطر همین دیروز داخل ویدیو فیلم آپلود نکردم. خاطر مشکلاتی که دارم استرس زیادی بهم وارد میشه و همین باعث میشه که سردرد بگیرم. حالا چند تا هم قرص بهم دادن متخصص مغز و اعصاب یا متخصص اعصاب و روان، ولی خب تاثیر چندانی رو من نداشته. امیدوارم هیچ کدوم شما از بینندگان عزیز مشکلاتی که من داخل این 1 سال کشیدم و شما نکشید. واقعا سخت و ممنونم، واقعا ازتون ممنونم که با من همراه شدید. اگر شما نمیدونید نمیدونم واقعا چه کار میتونستم بکنم. درست من نمیتونم شما رو ببینم یا از نزدیک شما رو ببینم، ولی همین پیام‌های شما رو که میخونم حس میکنم کنارم این و دارین بهم رویه میدید. از این بابت واقعا ازتون ممنونم و امیدوارم بتونم این دوستتون رو جبران کنم.
سوالاتی که از من میپرسین خیلی زیاده و یادم میره اونا رو هم یادداشت کنم، از این بابت معذرت میکنم، ولی خب سوالاتی که یادم میمونه رو حتما به اونا جواب میدم. مثلا گفته بودین قیمت بنزین داخل ایران چطوری؟ قیمت بنزین داخل ایران بگم هر لیتر 1 سنت هم نمیشه. از این بابت مطمئن باشین و قیمتش نسبت به بقیه همه کشورها، نه چند تا کشور، همه کشورها خیلی ارزون تره. و داخل ایران 2 تا واحد پولی داریم، واحد پولی رسمی و واحد پولی که مردم ازش استفاده میکنن. واحد پولی رسمی داخل ایران ریاله که اگر بخوایم به دلار حسابش کنیم، دلار دقیقا 600,000 برابر اون قیمت داره و ولی واحد دیگه پول ایران تومانه که دلار 60,000 برابر اونه. به خاطر همین دلار داخل ایران خیلی ارزش داره و اگر یک نفر از خارج کشور بیاد راحت میتونه یک سفر خوب و خوشی رو بگذرونه. من چند تا کلیپ از افراد خارجی دیدم که اومدن داخل ایران و گفتن که ارزون ترین کشوری که به اون کشور سفر کردیم کشور ایران بوده و اینکه یه سال دیگه هم از من پرسیدن، تازه یادم اومد، گفتن چرا مردم ایران از پول نقد استفاده نمی کنن و بیشتر از کارت بانکی استفاده کنن. خب همونطور که گفتم پول ایران ارزش چندانی نداره و وقتی بخوایم پول نقد رو بذاریم داخل این تعداد اسکناس ها خیلی بیشتر میشه، یعنی تعدادشون زیاده و به خاطر این که پول رو گم نکنن یا پول رو کسی ندزده، اونا رو وارد کارت بانکی خودشون میکنن و هر جا که میرن از همون کارت استفاده میکنن و همه مغازه ها، حتی اونایی که دست فروشی میکنن کارتخون دارن دیگه، حتی اگر برقا هم بره با استفاده از موبایل پول را جابجا میکنن و انتقال میدن به صاحب اون مغازه یا هر جایی که میخوان از اونجا خریداری کنن. امروز هم باید اولین اجاره‌خونه ما اجاره‌خونه رو به صاحبخونه پرداخت کنم که حدود $50 میشه. بخوام به دلار حسابش کنم $50 میشه. خیلی ممنون عزیزم. عزیز قربون خدمت دمت گرم عزیز. مرسی ممنون. باشه. 76 79 9 قربونت ازم، دست در نکنه عزیزم. یا 120,000 تومان، یعنی حدود $2 شد. آقا دستتون در نکنه، خیلی قربونت ازم. متاسفانه با خبر شدن داخل شهر سردشت یه دعوای محلی پیش اومده که متاسفانه 2 نفر داخل این دعوا کشته شدن. حالا نیروی انتظامی در حال اینکه جو منطقه رو آروم کنه، ولی بعید میدونم، چون وقتی یک نفر داخل دعوا کشته میشه داخل سردشت یا مناطق لرنشین، این جنگ ادامه داره تا اینکه یه نفر دیگه از طرف مقابل کشته بشه. این دودی هم که داریم مشاهده میکنیم خونه ها رو آتش زدن. کسی هم جرئت نمیکنه بره داخل. بازم دارن تیراندازی میکنن، ولی خب امیدوارم کسی دیگه زخمی نشه یا کشته نشه. حالا این ماشی فکر نکنم زادش
حالا اون پرسه زوچردم یه نزدیک همون جایی که قبلا رفتیم، یعنی روستای گاچده. خب نیتونم با این ماشی برم، ماشین خور خیلی کنم، باید یه ماشی پیکانی چیزی ازاره کنم که برم از دور بیام تا منم پیای کنم یا نه. عباد فرزانی ما هم رفتن مسافرت همراه خواهر ما شوهرش و الان هم داخل شهر چرز، یه شهر نزدیک تهران. امروز هم از یه نفر خواهش شدم که از ما فیلم برداری کنیم. ما فیلم بردار ثابتی ندارم، بگم چه سیتون تا اونه ماشه جیر مویا دیگر نیایه چه برم از او رو زون واقعا حیفی با این ماشو زاخ و چی نبود زاه افتزانه بره تروی تازه هر کار باشه شه دله. حالا هم خطو هم توجه بیدین چه بازی داده کانار خیلی چمه و حتی اگر ما بر اساس فیلم نامه‌ای برفتیم دروغ بگفتم داخل کانال شما بازی داشت بیشتر، ولی ما دوست دارم شما بینندگان عزیز فریب برم و کشور خمه فرهنگی کشور خمه بیان آموزر سوال و بگم همزی فرهنگی مونده. فرهنگی ایران خیلی غنیه. چند تا دفتر و مداد که بری چند تا هم بیشتر دفتریتونو بر، ولی خب متاسفانه پول زیادی ندارم. یعنی اگر واقعا داشتم سمه دانش آموز از سمه بچه روستا علاوه بر دفتر و مداد اسباب بازی می‌بردم سشون، ولی خب ندارم و انشاءالله اگر وضع مالی بهتره و حتما این کاری کنم. خیلی هم به کارو بیریم ماشی از ایرانه. یه مشکلی هم خود قبلا داشتم سیمی و یه تسک 500 میلیونی دامه، ولی خیلی تام بگم به خاطر چه دلیلی بود چه دامه فکر سید ماده هم بود به میزودی لنسیه به کوری احتمال زیاد من ایبرن سیزه ولی به خاطری که بیایم ایران نشون تو برام این ماشین رو برداشته احتمال زیاد فردا هم برم سیه استانهای دیگه از اون فیلم برداری کنم. شهر استان کوچلو کویر احمد، استان فارس و استان اصفهان جای دیدنی داره. سلامتی قربونت عزیزم. میگم مچری میخوام برم و دورج خب الان و تلیون ماشی چی سراغ نداشتیم منه بوره با همی 206 اومم و تلیون ها؟ نه نیبه میشه زورو
زنگ بزنم برده. حالا هر چقدر چی گفت بابت کجویه انسان که اروپی برای چه برای کار بجازه نه خبره معلومه خبره جان بینی اسلام چرا پیکانم ایران پیکانم تونم چه بسیاری من پیکان سلام چالوی خوب چالوی زن یا رفیق ممزه اون الان یه پیکانی یه ماشیده یا که بورت زورو ولی خود چرایی تونه چقدر چرایی الو سلام زینو خوبی؟ قربونت سلامتید هیچ خواستمون هم دوید کنه برای چی دازا؟ اوه that's a how انا خد چه مونی؟ حدث راست کردینه این بعد ظهره ها اوه باش عزیزم حواس تا تو بعد ظهره شو باشه خب اسم این روستا که الان داخل شیمه و شیمون روستای طلاییه و شاید باور نکنین ولی این روستا قراره برای زر آب فاصلهش ببینید تا رودخونه چقدره و سری که خوام بزنه آب تا این قسمتی روستان کامل کوشه و حتی آتیشگاه حتی گاچده حتی جاهای دیدنی که قبلا رفتیم بی ایران زر او و به غیر از استان روستاهای اطرافی و 20 تا روستا داخل استان کوجیله باید بر اثر یه ساختی صد زیر آبی ره و مردم هم هی تلاش کنن که جلوی ساخت صده بجنن ولی متاسفانه نیکنه تا به حال نتیجه نداشته و مردم این منطقه از بچه‌های چند ساله‌اش به جای کوچیکش 4-5 سالش تا بزرگاش همه‌شون شناگر ماهریه و کسایی که داخل رودخونه غرق و بیرن مسافرانی که داخل رودخونه غرق و بیرن توسط همین اهالی روستا شناسایی بیرن پیدا و بیرن حالا هم این ببینیم که هی شنای کنن از او رو حالا با اهالی روستا که حرف زیرم خب اجازه فیلم برداری نام ولی وقتی با اهالی روستا حرف زیرم گفتن وقتی این روستا برزر آب دولت 2-3 برابر بیشتر قیمت خونه و زمین بهشون پولی دن که اگر بخوان داخل شهر خونه خریداری کنن یا برن داخل شهر زندگی کنن مشکلی نداشته بوین. از این لحاظ واقعا کار خیلی خوبیه دولت انجام میده، ولی از لحاظ ای که بخوان یه آثار
جاذبه دیدنی و جای دیدنی از بین ببرین واقعا کم لطفیه و باید یه کار جایگزینی پیدا کنه سی کار. الان منتظریم بریم دوباره زنگش بزنیم ببینم نه اومد. بچه ایم نوم از اون؟ ممكن آقا زايد ليش هذا خشل صوبك خب ايه كن قايام قام مبردم مرادم ولا بنوشري آها قام ولا لا يعملي بره باشه عزیزم دست در نکن عزیز. خدا حافظ. گیا سرما هم خردمه نابود. خوبه آقا چی پیدا کردی من؟ چی پیدا کردی؟ های چی فیلمی گیری تو کو؟ خواهی برید دورج کدوم بری باید بریم؟ تپن نه عجل زنو؟ دورج مستقیم برو دستم در نکن. و همین بزنش من چو واقعی چی یه روستا بیشتر با اولاغ رفت آمده کنن درسته؟ همین سیشه میزاده خرابه بشکنو
ناچه زادش. سلام آقا، خوبی آقا؟ خوبی؟ چله ایما خیلی بریم دوره ها باقی بریم ها؟ چله پدسوی با تاکنی بریم برو؟ باقی برای دومه؟ نه ماشی خیلی ماشی نه با ماشی نه تکان نیاره با نیسان نیاره باقی دومه برای زرطا با سیما؟ الان فقط نیسانی ترایی برو بزنیم نه؟ نیسان و کیکا و این کیکاوسی شباده دست در نکنی میبریم دومه خیلی ممنون اینه داماد رو باتی؟ بیا تا معت تو برم بخش نه برای خونه هاش؟ نه معت بیام نه جاهز برای فرین ماشي اینو می‌ذارم بلا ماشین دوره چه کو دیگه دایی که اصلا نمیدفت بیا رانا ها بکر خباستی و بکر ماما بکر بگی چه کو اوه جان راستی که ماشال بندی ماشي گفتی ولی چنی گرفت مغازه نیست درسته؟ نه دیو از داشت بعد وسیله شیرینی در حال ساخت یه پلی اسن پل معلق
که مردم راحت‌تر رفت آمد کنن و آقای فیلمبردار هم این ترسه اگه نمیتونم بیام از رو از ارتفاع خیلی ترسه بیشتر ترسه و سمیو آقای فیلمبردار میره یا سخوم هم میره نه خواهش کنم از این من نالکنی ها؟ ها؟ یا الله امبونه منو کوبه پیغمبر ازش تا چه دی؟ نه آره خوش باید Estoy talking. ها؟ یا باید همه تنها خنه باید یا تنها دکت میده از نگاه وای وای چرا یه دقیقه استفاده سوری داشتی؟ دقیقه استفاده نه سوری روش رایی بود؟ حالا ثبت بندی نشد یه سبدی نه؟ ای بندی نه تنها؟ نه بابا خوش بده؟ ما حتما یه نفر از این میدیم نه؟ باید برم داخل جو بهش کنم سیمه بنده نیو بعدش هم گیره منیو حالا منتظریم تا سیم رد کنیم بیایه نه بابا چه شما؟ دانه کسی راحت افتاد بود؟ نه؟ به خیال هم راحت بود؟ ها؟ چه؟ یه ماده تمومه؟ حالا هیچ خودم بیام میشون تو برام؟ اوه چی دیگه؟ روزا دیگه؟ از رو هم خود بسازم به اون سن واقعا سخت بود احتمال زیاد قبول نکنم بیام اینجا وای حالا بیا تازی رو یه دقیقه کار کنیم معلومات هست خیلی گفت خیلی ترسه که مردای ما ترس بیایه خب بزن بیا بزن بامش بالاتر بیا بیا می ماج داره میشه بویا سبتش بیا
ماذا جم تمرة؟ ما بلانش كي انت بجرت بلانش كي تبغى تسمع انت بلانش كي تبغى كنت صار سنافرين سنافر عم ترين Onu borası zaman sesi. Ne takıldı? نمیو Moçan piçeş mi? میو باید ما بگیم موجان بچه میو Ne falan ha mordiye zavu. سینسی بیا سینسی Lüleci mi lüleci? Kitna ko kime subhana shasin. Dilera mene asıl bada mene ona ha. ها میششون رو پاپا Corra. Boda se bando. ها Boda se moçan ne dada. بیاسرش که بیام چاله بیا حالا مخ شانس دارم Simi subhana. آقا سه لا زي دوش كبري Leci babret. كنا خبرك تصديق ما ودي انت بیا وسیله Ha hadi bro. تفضل يو. تصديق ما باش برا بشي تصديق ما منتك Ui. برا بشي برا Ah. اتاس بشي بشي Safın zarra khabra auto. Ne bileyim moçan ne yaptın? Kumu da tecrübe. Kimi saklı bu. Bia dikilme. چاله تام یه اوتا Sali baagi maadin ajarni. ها Yau baham umreen. نه مو باید نه نه خیلی فیلم بردار خیلی نیایی باید دوربین رو اش بسون سلام میاری باید تو بانه ها Amma bir şey dasti ki adın önüne tutar. سیمسش کنیسی Simi subhana moçan koyayım mı ki? سیلی بانو چه هی محکم ترش کنی ها نه وسیله لا سیلی بانو چه نفته منو سیلی زیاد اعتبار نه یه بینه چه رای ها بدرم چاله محکمه وای وای دارم بحثه دارم بحث نظرت را آها خیلی خیلی Sıraya ver her şey güzel işe. ترس ترس وای ناصر köşek nasıl دست در نکنه Şansı moyu auto. şunu sabran baba ابوی بجو Kim bekliyor? Ver. ایرو بسو اول ایرو بسو Koy taraf nasıl seçmiş? بسم الله الرحمن الرحیم
نرم یا اینم از پایین. حالا یه نفر با از اون ور منو بچشونه سمت خودش. حالا تا این وای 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 این مردارم حق داشت ترسید نیومد. وای یعنی ترسو اولین بار می فکر کنم این دانش آموز علمه. اینا فکر کنم این دانش آموز علمه. معلمه ها سلامتی قربونت. چیز نراحت هیچ زنم آی هیچ اصلا در ما این جایی احمد اصفا میدی حسین پور هم دایی کجا پوری زای قامله خدا بخیر نظر تو جرس خو زلی مرار بی تو کجاش زای قامله قامله کرچه علی میرزا جی من خدا جای سینی در خدمت. جی من خدا من جی گراز داره وين درسي صح سلامتی قربونت. بدون تياغو بدون من خلاهم من ناخذ زي آقا میدای زي ايكو بابا خورد هادي دست خیلی سلام دستم چسیفه متعزیزم حالا بین درابی دستم چسیفه نگو سلام علیکم. چی با کو راننده نه میشناسمش رو یه ماشین جفت اومد. من بازدید گیریم منطقه آقای حسین پور تو کو حسین پور دیگه سردشتی سردشتی با بیمارستان بدید یکی بونانه با چی صفات بیاین بیا تمرین مدرسه تو استوری بیاین. بیا تویا آقا تولا نشونش کن ما بازدید کنیم من برم ده برم تو خواهد تولا نشونه بعد واسه وسیله با خود فردا بینه فردا نشونی تا بیاشی فردا پل چه زنه صابون آها واسه از خودشو بیای تا بیا یه فرود چه دیمو فرودم کر حالو دویمه فرود درس داد همون پارسال خوشم همون پارسال میرفت زنگ نوشتیم بعد میرسیش آیا میشه نماینده آسفرود آره میره تبشون مال کوبی میرن ایجام ما همیرو نمیز میمونی زورا میرو اسماش دارم زنش دارم میشه من چاقانه شدی تو بیا درس خونیم یا سنپور معلم علی بیا سنالا چی کنه یه چیزایی که محسوم الان فکر کنین زمینه ولی یه سقف یه خونه ایه درسته؟ بله عزیزان بله
یه منطقه بکر دورک حالا مثلا موارد پرسه کنم باید ازم فیلم تنگره باید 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 تنجی باید آفشار چی داره گاشه نارش درو چی دست بیدن دادرین خبره توی مسیری میگه آقا تامرا اینا بسیم رو بیام بفهم از واقعا از لحاظ طبیعت و جاذبهش حرف ناره. سلام چاله یالا چاله خوبه آقا خوبی قربونت عزیزم خوبی راستیاتش مخو معلم زدیدم تا من آیه نوروزی که بیا برم منم محسن ببین من قبولی کنی چی بیا ایرو نیش حالا زاغش افتضابی یا شمون بالا یا درسته؟ خیلی بالای جایی ساختمون قدیمی یه مدرسه یکیشه هرچی دو تاشی دست داره ها الان با همش خوشه آماده شدم درست این منطقه خب برق ناره درسته؟ برق ناره؟ یا آفتابی خورشیدی پا داشت بیم البته نه خورشیدی داره؟ خورشیدی البته نه اصلا نه کوی خمر روستایی بخمرن آره خورشیدی داره که خوش مینی فکر کنم میره بوی قبلا داشت نه برده یاره زنشتران باید یارش خورشیدی دیدی چه تازه دادمش هست یه مدرسه نه تو تمیزه قبلا می اونا میشی بیارن شهرش قبلا این مدرسه اونه بی یا خموی تو این دیگه خموشو بی اونا شهرش فارسا یه هم وسیله لیشه فارسا لازم بتر واش نمه چی هم دل گلوه اتدامش بی خالی سمیره تاوسید نویدین دامون چه تده خندگی و بخوری و میز و حتی یه هم پخوری ها؟ بخوری هیمه خمو بینم میری بینده چه نام همون تو بخوری هیمه ساد درست مثلا خونه هیمه نامده یه بخوری سنه یه بخوری گوزی؟ بخوری نفتیه دوتا نفتی؟ دوتا بخوری نفتیه بده یه روز گوزیه اون نفتی و نشت گوزی یا نظرم چه هم آلادینیه ببین آه اون همه تشه ببین دوتا آلادی شدیو اینا سرویس بهداشتی مدرسه از لحاظ امکانات مدرسه واقعا چند بود داره درختی که دل سنج و شکافته و رشد کرده
اجزا ساق داشته بوی ها ساق دوی؟ هیچ گیز نیستی بیاتی هی ها؟ بیاتی بود ملیاردگونشون ما ساختمون یا کرایه نه زارنشینو چند سال رفتی؟ ها؟ چند سال رفتی؟ ما آسان رفتم متولد چندی؟ 76 ها؟ 76 چند سال رفتی؟ ما 4 سال لا عادی روستا میگن خیلی یه زایان پیش اومد حالا یه آبشاری هم بالایه یه خوب خیلی بالای ها اینو هم پسته کوییه برن وقت برداشتشون نرسیده خب میگم خانه برم به چیزا شوشیدم معنی نمیشه حالا چه کنه با مامان جنگ جنگ بپر بران او چایی کنی تو ها یک دو الان پارسال چه درس دیدم اون معلم چه شهر درزانی بچه مثلا الان یه شهر پادرخونی بچه جو کسی ایگو مثلا داده ببینید درس خونه درس خونه هیچ جا نشده بود باشه کیفی که نیست دیگه خوبه بعد میگه جایی که نمیگه تون دارن نه دارن اطراف بگید چه نه جفتیم شد نفر جفتیم ازم بره خبرای برا شما را قربونت عزیزم قربونت عزیزم شما شما را دمت گرم خیلی ممنونم آقا شما را عزیزم دهان طلاق نمید دمت گرم عزیزم خیلی ممنون بابرم نشان بسم الله الرحمن الرحیم خوبی یا نه؟ ها؟ نه خوبی مدرسه شو همه سیش خوبی یه کاری نشد نه چوال چی مدرسه نیست مدرسه خوبه عالی دمش باز بود تو دمش باز بود تو بینی خیلی زنده را نه آرچاش چاش بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین الان ما داخل قفس
بهتره به جای ترس از زیبایی لذت ببرم. اما چی گفت ترس برادر مرگ. از هرچی به ترسی سرتی هست نباید بترسی. آقای راننده هست من هیا آی موقع زمستون چه بازی ها طوفانیات سایرن باش. آی باش تو نگویی دیگه میره کاری دیگه میره. سربازی بود. دست در نکنه. خیلی ممنون. خیش جاش واقعا عالی بود ولی خب امکانات نه. ستوری من رفتن دور تو رفته خیلی هم باخونه. اندیبی به یه بالا اینو سوی به یه رم بالا این داده بینید واسه تو فقط نیسانی تایی بره بالا من از اون ببر بینندگان خودتون شرایط تو روزانه دید امکانات اصلا ناره، برق ناره، اینترنت ناره، حتی آنتن هم ناره. اگر ما بخوام فیلم آپلود کنم من میتونم و با این حال اگر شما گفتیم بیان از زیر دست بره حتما یا ولی خب شرایط خوبی نیست اصلا. حالا هم انزیره بریم از زیر سرش انزیر داره یا نه نشسته بخیر. طبیعیه yani kişinin içinde ابو فکر می‌کنی کرو عدد
یه انزیره ولی کامل نرسینه ولی با حال خیلی خوشمزه. نشوشته بخیر. حمید خالدی درسته؟ نام ابراهیم ماد گاری نه دمت گرم. شیرواری دوستش می‌نویسه از کوشی گفت ولی ممنون دست درمک